امروز میخوام برم یکم سراغ قرتی بازی، با من همراه باشید. از این سریای لیزر دارم میرم یادم میره دلششم باشه که میخوام برم ببرم. واسه باربیکیو خریدم، خیلی کالریش خوبه ها. یه قاشقش که 30 گرم باشه 12 کالری داره، خیلی خوبه. پنیر و سبزیجات هم کالریش خوبه و نودل و اینجور چیزا میشه زد. چیز باحالی باشه. پروتئینی گرفتم که بادوم زمینی. چاشنیارم گرفتم، یه دونه چاشنی سیب زمینی، چاشنی کچاپه، دریایی، ماهی و حالا میگو اینجور چیزا. گوجه رو که میخواید این تیکه سرش رو راحت ببرید، برش اوریب بدید، اینو یه سمت بندازید، دوباره اوریب میبرید و این شکلی در میاد. میدونید کجا یاد گرفتم؟ ما یه رستوران هم داریم و تایمی من کنار یه شفی شروع کردم کار کردن که حالا مثلا کار تو آشپزخونه صنعتی رو یاد بگیرم. این فوت و فنای ریز و اون آقای شف بهم یاد داده. واو همینقدر. نونم هم جزقاله شد. نه صبحانه اومدم آرایش کنم و یادم افتاد که جاهای صورتم رو لیزر میکنم، پشت لبم هم لیزر میکنم، نباید الان چیزی بزنم به صورتم. از این ضد آفتابانه چی ندارم، زر روشونه زدم، میدم کانسیلر رو، کانتور دماغ و یه روش. خب دیگه من حاضرم بریم. سلام. ماشینتون رو یه ذره دور پارک کنید، پیاده رویتون رو بیشتر بکنید. برم مثل لیزر. کارم تموم شد. خودش بسته شد. مثل ناخون اصلا عادت ندارم ناخونم انقدر بلند باشه. نه اینو این موندم از ناخونم. بعد ناهارم هم که نشستم پای دو ادیت کردم، از ساعت 6 فکر کنم نشستم تا ساعت 8 بلند شدم غذامو درست کردم. فیله مرغ مرینیت شده با رب انار و گردو و ایناست، یه جوجه فسنجونی و اینا. دیگه فیلم نتونستم بگیرم، میخوام شامم بخورم و چند پای تختو ببینم و بخوابم. مرسی روزمو نگاه کردید، شبتون بخیر.